مگر می شود باور من، مگر می شناسم سر از پا به راه تو ای سرور من. سلام ای شکوه شگفتی ها با تو، سلام ای قرار دل زهرا با تو، رسید اربعین و قرار ما با تو. جهان شد زائر تو، به پا شد محشر ما، به نفسی انت مولا، به نفسی انت مولا. حسین ای جان عالم، حسین این ستونها را مثل علم دیدی، با ذکر یا عباس بیروز باریدی در این صحرا. فخلن علی می آید از زمین و آسمان لبیک در این صحرا. پس از این همه سال جهان مانده محزون، پس از این همه سال جهان مانده محزون. می آیند به سویت همه عالم مجنون. حسین ای جان عالم، حسین ای جان عالم، حسین یک اربعین غمش را با خود کشیدی ای دل. یک اربعین غمش را با خود کشیدی ای دل، با خطبه های زینب شور آفریدی ای دل، شور آفریدی دل. یا لیتنا در دل، یا فاطمه بر لب، هم درد و همراهی با مو که به زینب در این صحرا. فخلن فخلن علیک انک بالواد المقدس طوی در این صحرا. فخلن علیک می آید میباره اشک چشمام نم نم، رو دوشم کوله باری از غم. میبینم هر کیو این روزا داره آماده میشه کم کم، سختی راحت میشه تو این راه. منتظر مونده بودم چند ماه، راهی میشم با یک سربنده. لبیک یا ابا عبدالله. عشق فقط یه سرزمین، کرب و بلا برتره از عرش برین. حاجت من شده همین، زیارت الحسین یوم الاربعین. این شور زائرات و عشق
اخلاص نوکرات و عشقه، از نجف تا خود کربلا، تک تک موکبات و عشقه.